نیمه شب بیرون زدم رفتم پی میخاریم، تا در میخانه رفتم در پی دلداریم. دوش دیدم در میخانه صف است از عاشقان، ای خدا ناخورده می من به شما رسیدم. یارب آخر ز غم عشق تو دیوانه شدم، بی خود از خود شدم و راهی میخانه شدم. آنقدر باده بنوشم که شبم مست و خراب، نه دگر دوست شناسم نه دگر جام شراب.